به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت بسیار زیبا و آسون در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای بافت بولیز، ژاکت، کلاه و شال گردن مردانه و زنانه هستش. تعداد دونه‌ای که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 10 و 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرید. مدلمون در 30 رج کامل میشه. تعداد رج‌ها بالایه ولی بسیار آسون هستش. روی کارمون هست. پشت کار. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه کار رو شروع میکنیم. خب برای نمونه کارمون گفتیم مضربی از عدد 10 تا 10 تا 20 تا به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه. من 22 دونه سر انداختم. رج اول رو شروع میکنیم. دونه اولمون که دونه حاشیه‌مون هستش. رج اول تمام دونه هاتون رو به زیر ببافین. میریم رج دوم. رج های زوج یا رج های پشت کار دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به رو هستن به رو ببافیم و دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر بافته میشه. الان تو این رج ما تمام دونه هامون به رو دیده میشه، پس کل رج دوممون رو دونه هامون رو به رو میبافیم. میرسیم به رج سوم. دونه اول که دونه حاشیه است برمیداریم. 4 تا به زیر. 1 2 3 4 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 و 6. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. 4 تا به زیر. 1 2 3 4 و 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 و 6. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج چهارم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافیم و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو بافته میشه. میرسیم به رج پنجم. رج پنجم درست مثل رج سوم بافته میشه. یعنی دونه حاشیه‌تون رو برمی‌دارین. 4 تا به زیر. 1 2 3 4 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 و 6. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به زیر. 1 2 3 4 و 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 و 6. دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج ششم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. میرسیم به رج هفتم. رج هفتم حاشیه‌تون رو برمی‌دارین. تمام دونه هاتون رو به زیر ببافین. میرسیم به رج هشتم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. توی این رج همه دونه هاتون به رو هستش. میرسیم به رج نهم. حاشیه رو برمی‌داریم. 2 تا به زیر. 1 2 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا به زیر. 1 2. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 2 تا به زیر. 1 2 6 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 و 2 تا به زیر. 1 2. دونه آخرمونم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج دهم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافیم و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافیم.
میرسیم به رج 11. رج 11 همون تکرار رج 9 هستش، یعنی 2 تا به زیر 1 2 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 و 2 تا به زیر 1 2. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. 2 تا به زیر 1 2 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 و 2 تا به زیر 1 2. دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج 12. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونهایی که به زیر هستن به زیر و دونهایی که به رو دیده میشن به رو ببافیم. میرسیم به رج 13. رج 13 دونه حاشیه‌تون رو بردارین، تمام دونه ها رو به زیر ببافین. میریم رج 14. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیرن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. تو این رج تمام دونه هاتون به رو هستش. میریم رج 15. حاشیه رو بر میداریم. 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 4 تا به زیر 1 2 3 4. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 و 4 تا به زیر 1 2 3 4. دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هست. میریم رج 16. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین و دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر بافته میشه. میرسیم به رج 17. رج 17 دوباره تکرار رج 15 هستش. حاشیه رو بر میداریم. 6 تا به رو 2 3 4 5 6 و 4 تا به زیر 1 2 3 4. 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هست. 6 تا به رو 1 2 3 4 5 6 و 4 تا به زیر 1 2 3 و 4. دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج 18. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین و دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین. میرسیم به رج 19. حاشیه‌تون رو بر میدارین. رج 19 تمام دونه هاتون رو به زیر ببافین. میرسیم به رج 20. دونه حاشیه رو بر میداریم. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به رو هستن به رو ببافین و دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین. تو این رج تمام دونه هاتون به رو بافته میشه. میرسیم به رج 21. دونه حاشیه رو بر میداریم. 4 تا به رو میزنیم. 1 2 3 4. 4 تا به زیر 1 2 3 4. 2 تا به رو 1 و 2. 10 تای مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به رو 1 2 3 4. 4 تا به زیر 1 2 3 4. 2 تا به رو 1 2 و دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج 22. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. میرسیم به رج 23. رج 23 درست مثل رج 21 هست. حاشیه رو بر میداریم. 4 تا به رو 1 2 3 4. 4 تا به زیر 1 2
3 4 و 2 تا به رو 1 2 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به رو 2 3 4 4 تا به زیر 1 2 3 4 و 2 تا به رو 1 2 و دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هست. میریم رج 24م. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر دیده میشن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. میرسیم به رج 25م. دونه حاشیه رو برمیداریم. رج 25م تمام دونه هاتون رو به زیر ببافین. میرسیم به رج 26م. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به رو هستن به رو ببافین و دونه هایی که به زیر هستن به زیر ببافین. توی این رج تمام دونه هاتون به رو بافته میشه. میرسیم به رج 27م. حاشیه رو برمیداریم. 2 تا به رو 1 2 4 تا به زیر 1 2 3 4 4 تا به رو 1 2 3 4 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. 2 تا به رو 1 2 4 تا به زیر 1 2 3 4 4 تا به رو 1 2 3 4 و دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هست. میریم رج 28م. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر هستن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو هستن به رو ببافین. میرسیم به رج 29م. دونه حاشیه رو برمیداریم. رج 29م درست مثل رج 27م هستش، یعنی 2 تا به رو 4 تا به زیر 1 2 3 4 و 4 تا به رو 1 2 3 4 10 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 2 تا به رو 4 تا به زیر 1 2 3 4 و 4 تا به رو 1 2 3 4 و دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هست. میریم رج 30م. دونه ها به همون شکلی که دیده میشن بافته میشن. دونه هایی که به زیر هستن به زیر ببافین و دونه هایی که به رو دیده میشن به رو ببافین. خب ببینید عزیزان مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 30 رو تکرار میکنین تا مثل نمونه کار من پشت سر هم مدلتون قرار بگیره. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافین و از اون خوشتون بیاد.